کمپرسور 110 تن فراسکولی رو که دارید میبینید به کارگاه گروه مهندسی مهراسپند ارسال شد. علت خرابی کمپرسور رو اعلام کردن که سیم پیچ سوخته. ما کمپرسور رو باز کردیم، الان میخوایم با هم بررسی بکنیم که این کمپرسور چه مشکلی براش به وجود اومده. نکته جالب این فیلم برای تعمیرکارای کمپرسور نیست، بلکه برای چیلرکار هاست، کسانی که تعمیرات چیلر رو انجام میدن. یه سری نکات وجود داره تو تعمیرات کمپرسور و تعمیرات چیلر که خارج از دست تعمیرکار هست. میخوایم توی این فیلم در مورد این نکات صحبت بکنیم. سیم پیچ کمپرسور رو ما خارج کردیم از کمپرسور. ببینید این سیم پیچ نسوخته، اما یکی از سیم ها قطع شده. سیم های ترمیستور میبینید جویده شدند. داخل قسمت اویل سپراتور شما تکه های سیم هایی که مربوط به ترمیستوره رو میبینید. همینطور بر روی اویل سپراتور ما تکه های عایقی رو داریم مشاهده میکنیم که برای ترمیستور هست. میبینید قطعاتی هستش که عایق ترمیستور هست. اما چه اتفاقی افتاده؟ چرا باید این سیم ها تکه تکه بشن؟ این کمپرسور تا حالا تعمیر نشده و یه سیم پیچ فابریک هست. کمپرسور هم تا حالا باز نشده. ما مشاهده کردیم که یکی از سیم ها از داخل دچار قطعی شده. الان این سیم رو بریدیم. ببینید در سیم پیچ عایق زخمی شده و همینطور در این قسمت عایق جویده شده. این زخمی شدن باعث شده که سیم آزاد بشه و امکان اتصال به بدنه رو پیدا بکنه. سیم در این نقطه اتصال به بدنه پیدا کرده. چرا باید چنین مشکلی به وجود بیادش؟ ببینید سیم ها به قسمت مکانیکی برخورد داشتن و این برخورد به قسمت مکانیکی باعث زخمی شدنشون شده و نتیجه این اتفاق این بوده که تصور شده که سیم پیچ سوخته، اما ما تو قسمت مکانیکی میبینیم که هیچ مشکلی وجود نداره.